امروز قراره فقط با همین 4 تا تصویر ساده یه همچین فتومونتاژی رو به صورت اسپید آرت بهتون یاد بدم. سلام به کلوزپیکسل، خیلی خوشون اومدید. امیدوارم حالتون خوب باشه. به خاطر هالووین من خیلی سرعتی و یهویی تصمیم گرفتم این همچین فتومونتاژی رو با هم به صورت اسپید آرت کار کنیم. تصاویری که انتخاب کردم رو دونه دونه بهتون نشون میدم. این 4 عکسی که خیلی ساده است، لینکش رو در دیسکریپشن میذارم. از سایت پیکسل هست، هر 4 تا کاملا رایگان و بدون کپی رایت. از اونجایی که اسپید آرت و ممکن طول بکشه، من دیگه تا آخر ویدیو کلا صحبتی نمی‌کنم و آموزش رو با دور تند مشاهده می‌کنیم.
خب امیدوارم که خسته نشده باشید. تقریبا در حالت عادی حدودا 1 ساعت زمان برد این پروژه. هرچند شما هر دفعه که این رو انجام بدید، یعنی کلا یک پروژه رو به صورت تکراری مجددا انجام بدین، زمان کمتری براتون گرفته میشه و میتونید بیشتر لذت ببرید. این بود ویدیو امروز. حتما اگر دوست داشتید نظرتون رو بگید، اگر ایرادی داشت حتما باز بهم بگید، خوشحال میشم ایراداتو بشنوم. خب به طبع سری ایرادها همین الان من دارم میبینم داره این پروژه. مثلا اون بخش سایه‌ای که من زیر این پامکین کار کردم یه مقداری تخریب شد. طبیعیه این مواردی که پیش میاد. دیگه بیشتر از این صحبت نمیکنم تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون باشه.